universe is with you. خدای کهکشان‌ها همیشه با توست. He will not leave you. او هرگز تو رو ترک نمی‌کنه. Not for 1 second. حتی برای 1 ثانیه تو رو ترک Your نمی‌کنه. life is in his hands. حیات و زندگی تو در دستان قدرتمند اوست. You are an extension of him on this earth. تو قسمتی از کار او بر این زمین هستی، دستان او Your هستی. hands do his work. دستان تو کار او رو داره اینجا Your انجام mouths میده. speak his words. دهان تو کلام او رو اعلام Your میکنه. heart loves people with his love. دل تو به مردم عشق میورزه با دلی که خداگونه است. He has promised that he will never leave you. او به تو وعده داده که تو رو هرگز ترک And نمیکنه. in this difficult time, that promise is something that we stand on. و در این زمانهای سخت اتفاقا روی اون وعده ها باید ایستاد. And we simply say, Jesus, we و trust you. بعد گفت عیسی مسیح ما به تو اعتماد داریم. I often pray, Jesus, tell me what you want me to do and then give me the courage to say yes. غالبا میگم اینجوری دعا میکنم عیسی مسیح به من بگو چه کار باید بکنم و در ضمن به من شجاعتش رو بده که اون چه رو گفتی اطاعت کنم انجام And بدم. there will be many times when I feel weak و بسیاری زمانها پیش میاد که من خودم رو ضعیف احساس and میکنم. I feel scared میترسم and I simply say, Holy Spirit, I'm yours. و به سادگی میگم روح القدس من از آن تو هستم. Fill me, منو پر کن. control me, بیا منو تحت کنترل Empower هدایت me. خودت قرار بده. منو تجهیز کن. and then I walk in the authority of God. و بعد در اقتدار خدا قدم میزنم. This is your great opportunity. این فرصت بزرگ شماست، هر یک از شماست. I believe that the coronavirus is creating an unparalleled opportunity. من باور دارم که ویروس کرونا یک فرصت و غنیمت بی‌نهایت بزرگ رو داره برای ما ایجاد I میکنه. believe the political conflicts are creating an unparalleled opportunity. باور دارم که این تنش‌های سیاسی هم فرصت‌های بسیار عالی رو دارن برای ما ایجاد I میکنن. believe the economic problems are creating an unparalleled opportunity. باور دارم که حتی مشکلات اقتصادی دارن فرصت‌های بزرگی رو برای ما ایجاد People میکنن. that might have been distracted before are not distracted anymore. افرادی که تا به حال فکر و ذکرشون جاهای دیگه بود الان متمرکزن. They are searching, به دنبالن، در جستجوان. and God put you in their path. و خدا شما رو بر سر راه اونا میخواد They قرار are بده. searching, اونا به دنبال و در جستجو and God هستن. said, Go. و خدا به شما میگه برو. This is your chance. این فرصت توست. This is your time. این زمان توست. So I invite you today to apply yourself as we do the teaching. پس تشویقتون میکنم که خودتون رو در این کلام رو برای خودتون کاربردی کنید. Learn this tool در حالی که داریم تعلیم میدیم این ابزار رو بیاموزید and prepare yourself to make disciples that make disciples that make و disciples. خودتون رو آماده کنید که شاگردانی بسازید که اونها هم حاضرن شاگردان بسازن و شاگردان بسازن. And someday you're going to stand before Jesus himself, و روزی رو در روی عیسی مسیح قرار خواهید گرفت. the God of this universe, خدای این کهکشان who ها، created everything, خدایی که همه چیز رو who آفرید، loved you so much that he came to this earth. که شما رو انقدر دوست داشت که به این دنیا آمد. He humbled himself and became a human being. خودش رو فروتن کرد، یک انسان شد. A God that can do anything surely did not have to do this. خدایی که هر کاری میتونست انجام بده اصلا لازم نبود به این He دنیا did بیاد. this because he loved you. ولی این رو انجام داد چون شما رو دوست He داشت. took your sins on his back. گناهان شما رو بر خودش حمل کرد. He died a gruesome death. به روی صلیب مرگی وحشتناک رو باش روبرو شد He و took the مرد. penalty of my sin and yours. جریمه گناهان من و شما رو روی خود گرفت. He rose again, conquering death. دوباره قیام کرد و مرگ رو سرکوب کرد. You know, he freed us from the power of death. ما رو از قدرت مرگ حتی آزاد کرد. But the writer of Hebrews says he even freed us from the fear of death. ولی نویسنده عبرانیان میگه که حتی او ما رو از ترس از مرگ هم نجات داد. He called us his children. او ما رو فرزندان خودش خوند. He gave us every spiritual blessing in Christ هر Jesus. برکت روحانی رو در مسیح به ما عطا کرد. He filled us with the Spirit of God. او ما رو با روح خودش پر کرد. He gave you spiritual gifts. به ما عطایای روحانی داد. He gave your life meaning and به purpose. زندگی تو هدف بخشید. And he's called you to be a part of the greatest plan this world has ever و known. تو رو دعوت کرده که بخشی از اون هدف بزرگ الهی او برای این زمین باشی. And someday you'll stand before و him یک روز تو در برابر او خواهی ایستاد. and you'll see him with your و تو eyes. رو در رو خواهی دید. That will be the best day. اون زیباترین و عالیترین روز خواهد Your بود. sin is forgiven. گناهان تو بخشوده شدن.
He's not going to go like this. او اینجوری با تو عمل نخواهد He's کرد. going to hug you. تو رو بغل خواهد کرد، he's در gonna آغوش look you خواهد in the گرفت eyes. و در چشمان تو نگاه خواهد And he's کرد going to say, well done, good and faithful و servant. خواهد گفت آفرین غلام نیکو و امین من. I want to live this day with that day in mind. من میخوام امروز با داشتن اون روز در ذهنم I زندگی want to کنم. live today thinking about that day. من میخوام امروز وقتی زندگی میکنم فکر من به اون روز I باشه. want to think more about that day than the من coronavirus. میخوام بیشتر به اون روز فکر کنم تا به ویروس کرونا. So today is a good day. پس امروز روز نیکوست. And the time that we live in is a time full of و opportunity. زمانی که ما درش داریم زندگی میکنیم پر از فرصت So هاست. let's study together. پس بیاین با هم بیاموزیم. Let's learn together. با هم یاد بگیریم And let's be ready to make disciples. و آماده باشیم که شاگردان بسازیم. All right, we're going to skip ahead quite a bit. Here we are. خب، Are you اینجا ready? هستیم. آماده هستید؟ We are going to be starting on page 41, صفحه 41 از کتابچه ها رو داریم and we're going to be talking about the harvest. و میخوایم در مورد برداشت محصول صحبت کنیم. Remember, we've been going through Mark chapter 4. یادتون هست که مرقس فصل 4 رو خوندیم. If you missed yesterday, I want to encourage you to find a friend that was here and learn from them what we did yesterday. اگه دیروز اینجا نبودید تشویقتون میکنم که دوستی رو پیدا کنید که دیروز شرکت کردن و ازشون بیاموزید اون چرا که عزیزان آموختن. This will be a great opportunity for you that were here yesterday to practice teaching someone. این در ضمن فرصت Okay. بسیار عالی هست برای عزیزانی که اینجا بودن که اون چرا که آموختن تمرین کنن. If I wanted to come and just wow you with deep theological teachings, we would have just had lots of deep theological talks. اگه هدف من این بود که بیام شما رو با حقایق عمیق الهیاتی تحت تاثیر قرار بدم حتما این کار رو میکردم. But we'd walk away and we'd all be done. ولی بعد از این در میرفتم بیرون So و in- همه چی فراموش میشد. Instead, we are focusing on something simple that you can multiply. ولی برعکس تمرکز ما بر چیزی Okay. بسیار ساده است که عملی هست و تکثیر رو انجام میده. Because you will teach it, and then they will teach it, and then they will teach it, and it will keep on multiplying. چون یاد گرفتنش راحته، شما تعلیم میدین، اونا تعلیم میدن، اونا تعلیم میدن و تکثیر ایجاد So if میشه. you missed yesterday, talk to somebody that was here yesterday, and if you were here yesterday, be careful to teach those people what we did yesterday. پس اگه درس رو دیروز نگرفتید از کسی که اینجا بود سوال کنید و اگر شما دیروز اینجا بودید حتما هوشیار باشید که اون چرا که آموختید منتقل کنید. For those of you watching, برای عزیزانی که آنلاین دارن if ما you رو do not میبینن have the workbook, that is okay. اگه کتابچه رو ندارید هیچ اشکالی نداره. You can learn the different steps. شما میتونید اون قدم‌های متفاوت رو یاد بگیرید. You can learn the little symbols that go with each step. حتی میتونید اون سمبول‌های هر قدم رو خودتون ترسیم کنید. And you can take good notes for each one, و میتونید نوت برداری کنید برای هر قدم and you'll be ready to teach them to others. و بعد شما آماده تعلیم خواهید بود. I've taught illiterate people in unreached areas this material, and they are doing it. من در جاهای مختلف دنیا، جاهایی که اصلا پیام انجیل نرسیده بود، به افرادی که سواد نوشتن نداشتن حتی این رو تعلیم دادم. They can't read or write, but they can draw the symbols and they can teach what they learned. اگرچه نمیتونن کتاب رو بخونن یا بنویسن ولی میتونن علامت ها رو ترسیم کنن و برای خودشون اونا رو به یاد داشته. So if you have the workbook, this is a good thing for you to teach from. پس اگه این کتابچه رو دارید از این کتابچه برای تعلیم به دیگران حتما استفاده But کنید. even if you don't have it, you can still teach just from the symbols and the words. ولی حتی اگه این کتابچه رو ندارید با اون چه که خودتون ترسیم کردید و نوشتید میتونید با دیگران در میون بذارید. Let's read Mark chapter 4, 1 through 8, but we're going to focus on 8. اوکی. پس مرقس، انجیل مرقس فصل 4 آیات 1 تا 8 رو میخونم و تاکید روی آیه 8 خواهد بود. دیگر بار عیسی در کنار دریا به تعلیم دادن آغاز کرد. گروهی بیشمار او را احاطه کرده بودند، چندان که به ناچار سوار قایقی شد که در دریا بود و بر آن بنشست. در حالی که تمام مردم بر ساحل دریا بودند. آنگاه با مثل‌ها بسیار چیزها به آنها آموخت. او در تعلیم خود به ایشان گفت: گوش فرا دهید. روزی برزگری برای بذرافشانی بیرون رفت. چون بذر میپاشید برخی در راه افتاد و پرندگان آمدند و آنها را خوردند.
برخی دیگر بر زمین سنگلاخ افتاد که خاک چندانی نداشت. پس زود سبز شد چرا که خاک کم عمق بود. اما چون خورشید برآمد همه سوخت و خشکید زیرا ریشه نداشت. برخی نیز میان خارها افتاد. خارها نمو کرده آنها را خفه کردند و ثمری از آنها بر نیامد. اما بقیه بذرها بر زمین نیکو افتاد و جوانه زده نمو کرد و بار آورده زیاد شد. بعضی 30 بعضی 60 و بعضی حتی 100 برابر. As we sow seed در حالی که ما بذرها رو میپاشیم and preach the gospel, و پیغام انجیل رو منتقل میکنیم، the day will come when there is a harvest. روزش خواهد رسید که محصولی خواهد بود که بعد برداشت بشه. And when the harvest comes, و وقتی که اون محصول اومده رسیده، we must be ready for it. ما باید آماده درو و برداشتش باشیم. A few verses later, چند آیه بعدش in verse 29, در آیه 29 Jesus says, as soon as the harvest is ripe, عیسی مسیح میگه که به محض اینکه حصاد آماده the برداشته، harvester puts the sickle to it اون برزگر درو کننده میاد داس رو اونجا میذاره because the harvest has come. برای اینکه حصاد اومده. Right? The time will come when people trust Christ. زمانی خواهد رسید که انسان‌ها حاضرن به مسیح ایمان بیارن، به And او we اعتماد must be کنن ready for that time. و ما باید آماده اون زمانهای شلوغ باشیم. We must be ready to disciple that ما person. باید آماده باشیم که اون افرادی رو که اعتماد به مسیح میکنن رو شروع به شاگردسازی کنیم. Too often someone comes to Christ خیلی از اوقات افراد ایمان میارن به مسیح and we say, hey, you should visit church. ولی ما بهشون میگیم بله به کلیسای ما بیا یا به فلان کلیسا برو، And then we never hear from them. ولی ما دیگه هیچ وقت از اونها And خبری nobody نداریم. takes the initiative to meet with them and disciple them. کسی پیش قدم نمیشه که بره پیگیر باشه و اونا رو شاگردسازی کنه. Imagine this. تصور کنید If you've never been to a Christian church اگه هیچ وقت به یک به کلیسا نرفتید and you've always heard Christians are crazy, و همیشه هم شنیدید که این مسیحایی که آدمای عجیب غریبی هستن، and then you hear the gospel بعد شما بشارت پیغام کلام خدا رو and میشنوید you finally trust Christ, و بعد اونجا دلتون رو به مسیح میدید. you might still have trouble just starting to go to church every week. رفتن کلیسا هر هفته برای شما میتونه هنوزم سخت باشه You're not used to this. چون عادت بهش ندارید. It's good for the young Christian, برای اون شخص نوایمان خوبه که به کلیسا but they بره might need some help in that process. ولی احتمالاً اونا در اون پروسه احتیاج به کمک دارن. So we must come alongside them and disciple them. پس ما باید بیایم کنارشون قرار بگیریم و با اونها قدم بزنیم. So let's review. پس با هم دوره کنیم. Okay, so we begin first این چی بود؟ preparing. And how do we do this? چطور آماده می شدیم؟ Do you remember? Praying. What else? Abiding in Christ. ماندن. Anything else? خواندن. Remember my jacket? Reading the word. Yeah, reading the word. Excellent. And what else? پر شدن. Yes, being filled with Yeah, Spirit. being filled with the Spirit. Right? Okay, let's go on to the next one. قدم بعدی چی بود؟ Go. Yeah, do you remember anything about how we go? یادتونه چطور بعد می رفتیم؟ Is that the five fingers she says? So that'll be under sowing the seed. اون Yes. کاشتنه. مرحله Good بعدی. though. Yeah. With purpose. Yes, we go with a plan, with a با purpose. طرحی، با Excellent. نقشه‌ای میریم، با آمادگی میریم. How else do we go? دیگه چطور میریم؟ With tools. Yeah, that's a good. Yep. It's good to have that encouragement. With being equipped by sources. Yes, so we use everything that we have. Yes. Yeah, if you have a car, هر you use چیزی it که for the داریم رو Lord. به کار میبریم. اگه ماشینی داریم اونو برای خدا به کار If میبریم. you have a home, اگه it's خونه‌ای for the Lord. داریم اون برای خداونده به کارش You میبریم. have some extra food, you can use it for the Lord. اگر غذای اضافی داریم برای خدا به کارش میبریم. کار خدا. You have some shoes. کفشایی داریم. I was just in India, چند وقت پیش هندوستان and بودم. I gave my shoes
to one of my Indian friends. کفشامو به یکی از دوستای هندیم دادم. This man goes to all the unreached villages and preaches the gospel. این مرد به دهکده‌های متفاوت میره که بشارت بده. I said, take my shoes and بهش go. گفتم خواهش میکنم کفشای منو بردار. I want my shoes to be a part of reaching those villages. من میخوام کفشای من سهمی در اون بشارت تو داشته Go, باشن. whatever you have, make it available to the Lord. هر آنچه که دارید در دسترس شماست اونو در دسترس خدا قرار بدید. Okay, that's very good. There's one I'm looking for that's extremely important یک here. جواب دیگه است که خیلی مهمه، هنوزم به دنبالش هستم. چطور حرکت میکنیم؟ Together with God, not before ahead of Him. That's good. With leading guidance of Spirit. That's good. Using every opportunity. That's good. These are all good. I'm going to tell you one more. They're all part of it. But there's one more. We have to meet new people. ما باید با افراد جدید ارتباط برقرار So we کنیم. don't wait for them to come to us. ما منتظر نمیمونیم که اونا به طرف ما We're بیان. always, hey, can ما I meet you? میریم، ما حرکت میکنیم، میگیم هی میتونم تو رو ببینم. I always want to meet new people. من همیشه دوست دارم با افراد جدید آشنا If بشم. I see somebody I know talking with somebody I don't know, اگه من یکی رو میبینم که میشناسمش داره صحبت میکنه با کسی که شناخت ازش I go up and ندارم، I say, hey, how are you doing? میرم Oh, what's هی your فلانی name? سلام، شما کی هستید؟ اسمتون چی هست؟ We- با اون ارتباط ایجاد میکنم. Always trying to meet new people. همیشه فرصت ها ایجاد میکنم با افراد جدید آشنا بشم. There is a dear friend of mine دوست خیلی عزیزی دارم who I met this way, که اینجوری باش آشنا شدم. who is a very, very sincere Muslim. یک مسلمان بسیار عزیزه. And I saw him talking to another Muslim friend. دیدم که با یک دوست مسلمان دیگه So I went up صحبت to this می‌کرد. friend. پس رفتم به این دوستم. Actually, the other guy, در واقع اون یکی he looks very, very, very sincere in his Islamic faith. واقعا در اون باور اسلامیش خیلی خیلی به دنبال حقه، And so I'd been praying for him. حقیقته. پس من براش دعا کردم. I'd never met him yet, but I'd been praying for him when I'd see him walking. هیچ وقت اون رو ندیده بودم ولی براش همیشه دعا میکردم. میدیدم که از دور He has the قدم big میزنه، beard and یه all this. ریشه بلند داره. And one day I saw him talking to my friend. و یه روز دیدم که با دوست من داره حرف I ran میزنه. over. Hey! پس دویدم پیش دوستم، What's از اون your فرصت name? استفاده کردم و گفتم هی اسم شما چیه؟ He's since become a very close friend of our از اون family. روز او هم یک دوست خیلی صمیمی و نزدیک ما، He خانواده ما spent شده. 3 out of the last 4 Christmases in our home. از 4 تا کریسمس گذشته 3 تاشو در خانه ما گذرونده. He spent 3 out of the last 4 Easters in our home. از 4 تا عید قیام 3 تاشو در خونه ما گذرونده. He's been in our home for the Super Bowl, a great American sporting event. برای اون روزهایی که ما مسابقات بزرگ آمریکایی رو تو خونه ها میشینیم تماشا میکنیم و جشن میگیریم، میاد به خونه ما. And I'm excited for the day when he will finally trust Christ. و من Yeah. خیلی هیجان در دلم دارم و مشتاق we- اون روزی هستم که قلبشو به We مسیح بده. always seek to meet new people. ولی ما همیشه در جستجوی آشنایی با افراد جدید And هستیم. then we do what? بعد قدم بعدی چی هست؟ planting. Yeah, we plant. We sow seed, we share the gospel. بله، بذرها رو میپاشیم، پیام کلام رو با دیگران در میون We میذاریم. gave you the testimony tool. و به شما ابزار شهادت رو دادیم. One نه؟ is- اون 5 تا انگشت. اولیش چی بود؟ Permission. Yeah, and then 2, Before Christ. before Christ. And 3, Turning point. turning point. And then 4, After Christ. and then 5. It's the summary. Yeah, the close. جنبندیشه. Oh, Eliana? Oh, you're just doing your hand. I thought she had a question. Yeah, and then we asked them, would you like to know how Jesus could do this in your life? قسمت پنجم اون جنبندیه که میگیم آیا شما دوست دارین که مسیح همون کار رو در زندگی Okay, شما انجام and بده؟ then we talked about watering. قدم بعدی آبیاری بود. We've shared the gospel. کلام خدا رو باشون در میون گذاشتیم. We've planted the seed. بذر کلام خدا رو در How do we زندگیشون water it? کاشتیم. چطور آبیاریش Do میکنیم؟ you remember? یادتون هست؟ To Follow pray up? for Yep, them we constantly. pray, we follow up. پیگیری کنیم، بله. Answer their questions. Answer their questions. Excellent. عالی. Excellent.
to disciple them. فکر کنم. Yes, and so that's what we're going to talk about in the harvest. این اون قدم بعدیه که توی We برداشت pray درو for هست. them. Yep. براشون دعا میکنیم. And I told you about a small group here. و اینجا از یک گروه کوچیک با شما صحبت کردم. We called this a gospel group. ما اسم این رو میذاریم برادر چی میشه؟ گاسپل گروپ. Maybe- گروه بشارتی. گروه بشارت. Maybe you could have a meal every week in your home, ممکنه تو خونتون هر هفته بخواید شامی داشته باشید صرف غذا and you could invite 2 or 3 non-Christian friends. و 2-3 تا از دوستان غیر مسیحیتون رو دعوت کنید. Or, you know, our family, almost every Christmas, we have more non-Christians than Christians in our home. در خانواده ما هر کریسمس بیشتر مهمونای ما غیر مسیح هستن تا مسیحیان. Recently, once we had 3 or 4 Muslims, 4 or 5 Hindus, a Buddhist, many in the home for اخیراً Christmas. تو اون مهمونی ما 3-4 تا دوست مسلمان داشتیم، 4-5 تا دوست هندو داشتیم و افراد مختلف اونجا بودن. Okay, so today we're going to talk about the harvest. امروز میخوایم در مورد درو محصول صحبت کنیم. Do you remember what Jesus says about the harvest? یادتون هست که مسیح در مورد حصاد چی میگه؟ It's the Plentiful. harvest is plentiful, It's plentiful. but the Yes. workers are few. Yes. Many times as Christians, we look out there and we say, nobody wants Jesus out there. خیلی از اوقات ما به بیرون نگاه میکنیم میگیم اون افراد بیرون اصلا مسیح رو Yeah. نمیخوام بپذیرن. So here's what we're thinking. این فکر ماست. The harvest is not plentiful, اون حصاد فراوان نیست در حقیقت میگیم. and there's not a need for workers. پس نیازی هم به کارگران نیست. And Jesus says it's the opposite. ولی مسیح برعکسش رو میگه. The harvest is plentiful, میگه حصاد فراوانه but too many workers are not in the ولی harvest. کارگران کمن که اون حصاد رو درو کنن. This is our time to go with God into his harvest. الان این وقت ماست که با خدا حرکت کنیم و بریم حصاد رو درو کنیم. Here's a picture of some people, and it's about what it would have looked like harvesting when Jesus was here on this earth. این تصویر افرادی هست که دارن محصول رو درو میکنن و شاید در زمان عیسی مسیح هم اینطور بود. And when Jesus spoke this to the people, they understood when there is a harvest, you must go and harvest. و وقتی که عیسی مسیح داشت Yes. با مردم اون زمان صحبت میکرد اونا درک میکردن که بله حصاد فراوانه، این تصویر رو در ذهنشون داشتن پس باید بریم درو کنیم. Otherwise, you will miss the opportunity. اگه نه اون فرصت رو از دست میدیم. So we harvest by showing that we care. چطور درو میکنیم، برداشت میکنیم؟ با نشون دادن اینکه ما اونا رو دوست داریم، براشون Yeah. اهمیت قائلیم. Remember in Romans 12:10, we در can read that. رومیان 12:2 رساله رومیان 12:2 بله it says و بعدن و دیگر هم شکل این عصر مشوید بلکه با نو شدن ذهن خود دگرگون شوید. آنگاه قادر به تشخیص اراده خدا خواهید بود. اراده نیکو، پسندیده و کامل او. We need to be devoted to one another in love. ما باید در محبت به همدیگه متعهد باشیم. I can share the gospel with anyone. من میتونم انجیل رو با هر کسی در میون I بذارم. don't have to show that person that I love them before I share the gospel. Excuse me, it was Romans 12? Romans 12:10. 10, I'm sorry, I just read 2. I'm sorry. So I think That's a good verse it's too. not relevant, yes. It was just transforming the mind. یک بار دیگه میخونم. رومیان 12:10 با محبت برادرانه سرسپرده هم باشید. در احترام گذاشتن به یکدیگر از هم پیشی بگیرید. Yeah? Yes. Excellent. We're devoted to one another in brotherly love. پس ما باید در محبت به همدیگه متحد باشیم. We're honoring each other above ما ourselves. همدیگر رو بلند میکنیم و دیگری رو از خودمون بهتر میدونیم. I can share the gospel with anyone. من میتونم انجیل رو با هر کسی در میون بذارم. Sometimes people think we have to do an act of kindness before we can share the gospel. بعضی از اوقات مردم فکر میکنن ما اول باید عملی نیکو انجام بدیم، خوبی بکنیم به دیگران قبل از اینکه بشارت رو There's بهشون بدیم. nothing wrong with that. هیچ اشکالی نداره این مسئله. And a very good way to do ministry is by doing acts of kindness. و این طریق خدمت خوبی هم هست که اول عملا بتونیم انسان‌ها رو And کمک کنیم. hospitality evangelism. ازشون پذیرایی کنیم، محبت کنیم، به نیازهای طبیعیشون رسیدگی کنیم. This is all good.
اینا همه خوبه. But we should also know that you can share the gospel with someone you just met as well. ولی اینا باید بدونیم که میشه پیام انجیل رو با کسی بلافاصله در میون گذاشت که تازه باش آشنا شدیم. But when we do discipleship, ولی وقتی که شاگردسازی میکنیم you have to invest in that relationship with love. شما باید در اون رابطه واقعا با محبت سرمایه گذاری And we کنیم need to show that person that we care for them. و باید به اون شخص نشون بدیم اون متوجه باشه که براش اهمیت قائلیم. Let me tell you a story about my brother. داستانی در مورد برادرم بگم. When he became a Christian, وقتی او به مسیح ایمان he آورد was being discipled داشت شاگردسازی میشد by my mentor. توسط مربی من. And my brother came to him and said, Russ, برادرم اومد پیش این منتور گفت راس do I need to stop smoking marijuana? آیا باید دیگه از مصرف ماریجوانا باز بایستم، توقف کنم، ترکش کنم؟ You know what Russ said? میدونید دوستم چی بهش گفت؟ Why don't you ask Jesus? گفت چرا از مسیح نمیپرسی؟ He didn't say, no more marijuana. نگفت نه اجازه نداری، خوب نیست He said, برات. go ask Jesus. گفت برو از مسیح بپرس. Next week, هفته بعد he comes back. برادرم برگشت. And Russ says, well, what do you think Jesus told you? راس ازش پرسید مسیح به چی گفت؟ He goes, I don't know. گفت نمیدونم. He goes, well, keep asking گفت Jesus. خب ادامه بده به پرسیدن، سوال کن دوباره. Russ did not reject David. راس برادرم رو طرد نکرد، He did not look down on him, تحقیرش نکرد، but he showed him compassion, ولی به شفقت نشون داد and he helped Dave learn to follow Jesus, not Russ. و برادرم دیو رو کمک کرد که به مسیح نگاه کنه و از او پیروی He کنه، would نه go از ما. through the word with Dave, او کلام رو با دیو میخوند but he wanted Dave to become a follower of Jesus, not just a follower of Russ. ولی میخواست که برادرم دیو پیرو مسیح باشه نه پیرو خودش. He kept discipling him in the word. او رو در کلام دائما شاگردسازی میکرد. 2 weeks later, Dave, what do you think? 2 هفته بعد باز پرسید دیو نظرت چیه؟ چی گفت مسیح؟ Dave says, Jesus wants me to stop smoking marijuana. دیو گفت عیسی مسیح 100% میخواد که من ترک کنم. But Russ was careful not to be critical, ولی راست خیلی مراقب بود که انتقاد نکنه، to be loving, در ضمن اینکه رو محبت and to میکنه take Dave to the word. دیو رو با این کلام آشنا کرد Learn و to در follow اون the word. کمکش کرد که این کلام Not just Russ. هدایتگر او باشه. Okay? So we have to show people that we care when we disciple. ما باید به مردم نشون بدیم که برای اونا اهمیت قائلیم وقتی شاگردسازی میکنیم. And I want to tell you 4 contexts of discipleship. و من میخوام 4 محتوای مهم برای شاگردسازی رو به شما نشون Okay? بدم. This will be very important. اینا خیلی خیلی مهمن. When we are doing discipleship, if you have all 4 of these things, you will have strong growth. وقتی ما شاگردسازی میکنیم اگه هر 4 اصل رو به کار برده باشیم یک رشد قوی خواهیم دید. The first one اولیش is one-on-one. ارتباط 1 به 1 هست. Okay? This will be men with men, women with women. مسلماً این ارتباط مرد Okay. با مرد و زن با زنه در شاگردسازی. Sometimes I will lead a young lady to Christ, گاهی اوقات من زن جوانی رو به طرف مسیح هدایت and کردم maybe I'll say, I'm going to get you together with one of our staff ladies. و بعد بهش میگم که من تو رو آشنا میکنم با بعضی از خواهران خادم که اونا The 3 پیگیر of us will باشن. get coffee next week. بعد دفعه بعد ستایی با هم یه قهوه میخوریم. But then once they know each other, I let them do that. ولی بعد از Yeah. اینکه اونا رو با هم آشنا کردم من دیگه عقب نشینی میکنم و اونا Or ادامه maybe میدم. one of our ladies leads a man to یا Christ. شاید یکی از خواهران ما در خدمت یه مردی رو به طرف And مسیح they'll هدایت do the same میکنه thing. You و همون understand? کار رو Okay. انجام میدیم. One-on-one is important. پس ارتباط 1 به 1 خیلی مهمه. This young believer does not yet know about church. این شخص نوایمان هنوز کلیسا براش غریبه. It's strange for them. براش عجیبه، غریبه. They don't yet know about how to read the Bible. نمیدونه چطور باید کلام رو And بخونه. maybe they feel insecure. They go to the church and they go, Romans? و شاید میره کلیسا احساس عدم اعتماد، امنیت میکنه. رومیان Are those کی people هستن؟ from Rome? این انسان ها از روم هستن، اینا ایتالیایی Right? هستن یا رومی هستن. So it's a new experience for them. براشون یک تجربه جدیده. So they need the one-on-one connection to help them take their steps. پس احتیاج به یک ارتباط 1 به 1 دارن که بتونن اون قدم‌های لازم رو بردارن. In a minute, we will give you this tool so that you can do this. به زودی براتون این ابزار رو که
دیروز هم معرفی کردیم میدیم تا بتونیم اون قدم رو But برداریم. listen, they also need more than one-on-one. ولی اونا چیزی بیشتر از یک ارتباط یک به یک It's احتیاج very دارن. good for them to grow in a small group خیلی مهمه برای اونا، لازمه که در یک گروه کوچیک رشد کنن that can help them learn to build close relationships with other believers. که میتونه به اونا کمک کنه ارتباط برقرار کنن، ارتباطی صمیمیت‌تر با ایمانداران. So a weekly Bible study مثلا یک جلسه بایبل استادی هفتگی where you eat some food together, با هم یه غذایی میخورین where you talk together, و با هم صحبت where میکنین، you pray با together, هم دعا where میکنین، you know each other. جایی که شما همدیگر رو میشناسین. در اون Our گروه کوچیک. small group is praying for us today. گروه کوچیک ما الان گروه خانگی ما داره برای ما امروز دعا I have میکنه. special relationships with our small group. من ارتباط خاصی با تک تک اعضای اون گروه کوچیک دارم. But this young believer also needs a third context. ولی این شخص نوایمان What do you think that is? نیاز به چیز دیگه هم داره. چی هست اون؟ Church؟ Yes, it's the church. رفتن به کلیسا. They're never going to grow outside of the church. اونا خارج از کلیسا هرگز رشد نخواهند We کرد. want to help them grow in a church community. لازمه و ما میخوایم که اونا در جامعه کلیسایی رشد کنن. And we want to help them integrate in the church. و میخوایم که اونا خودشون رو در جامعه کلیسایی پیدا کنن و جای خودشون رو پیدا کنن. And sometimes the one-on-one in the small group helps that transition. و خیلی از اوقات اون ارتباط یک به یک و گروه کوچیک کمک میکنه اون مرحله انتقالی به کلیسا رو آسان‌تر We میکنه. should invite somebody the first week to come to church. ما Yeah? we should We should, yeah, ما absolutely. باید اولین بار که کسی رو باش آشنا میشیم به کلیسا دعوت کنیم. بله. But the other two parts will help that whole process happen well. ولی اون دو قدم دیگه ارتباط یک به یک و گروه خانگی کمک میکنه به شخص که وقتی کلیسا میاد راحت‌تر زودتر جا And there's بیفته. one more part of the process. یک قسمت دیگه هست در این پروسه. This is application. این کاربردیه، Okay. به کار بردنه. We have to do application with them. ما باید با اونها به کار بگیریم یک سری چیزا Okay? رو. Remember James 1:22. یادتونه یعقوب 1:22. Does anybody remember this right offhand? کسی یادش هست حفظی بگه؟ 1:22. Faith without Oh, so action. that's a little bit, that's into 2, but 1:22, 1:22 it چیز says دیگه be میگه. doers of the word, میگه کنندگان کلام باشید not hearers و نه only, شنوندگان فقط. deceiving yourselves. چون خودتون رو فریب ندید. If we know the truth and do not apply it, we deceive اگه ما ourselves. کلام رو میدونیم، حقیقت رو میدونیم و به اون عمل نمیکنیم، در حقیقت خودمون رو داریم فریب میدیم. If I know God calls me to give, اگه من میدونم خدا منو صدا کرده که بدم، but then I don't give, ولی بعد من دهنده نیستم، I start to think I can't afford to give. بعد شروع میکنم به فکر کردن که من توانایی دادن رو And I ندارم start to forget the truth that God will meet all my needs. و بعد فراموش You میکنم حقیقتی رو که خدا همه نیازهای من رو برآورده خواهد کرد. When I know I'm supposed to share my faith, وقتی اگه من میدونم که ایمانم رو باید با دیگری تقسیم کنم and I don't share my faith, و در میون نمیذارم با اون I ایمانم start to رو، believe they don't want to hear. شروع میکنم به باور که اونا نمیخوام بشنون، Even though the truth is that the harvest is plentiful. اگرچه حقیقت اینه که حصاد فراوانه. Whenever I don't apply God's word, I start to deceive myself. پس وقتی که من کلام خدا رو به کار نمیبرم خودم رو دارم فریب So میدم. if we are making disciples, پس اگه ما داریم شاگرد میسازیم، we have to teach them the word, ما باید به اونا کلام رو but we بیاموزیم، have to help them apply. ولی در ضمن کمکشون هم کنیم که اون کلام آموخته رو به کار ببرن. I will teach them evangelism, من به اونا بشارت رو یاد خواهم but then داد، I will take them out witnessing. ولی بعد Yes. اونا رو با خودم بیرون میبرم و شهادت دادن رو، بشارت دادن رو یاد میدم So the بهشون. guys that I'm discipling, I take them out witnessing with me. پس افرادی که من Yeah. تعلیم میدم با خودم میبرم وقتی که میخوام بشارت They کلام رو need to بدم. hear it. اونا باید بشنون، They also need to see it. همچنین باید ببینن که یه نفر دیگه چطوری اون رو And انجام then they میده need to do it. و بعد لازمه Yeah. که خودشون And انجام I want to بدن be there to help them do و it. من میخوام در اون مرحله ها اونجا باشم که کمکشون Okay. کنم چطور انجام بدن. So one-on-one, پس قدم یک به یک، ارتباط یک به یک، small group, گروه های کوچیک، church, کلیسا application. و به کارگیری. When all four of these things are happening, وقتی هر 4 قدم انجام میشه we see wonderful growth. ما رشد عالی Okay. رو میبینیم. Now, I also want to tell you حالا میخوام چیز دیگه به شما بگم about
the type of person to disciple. نوع کسی که لازم شاگردسازیش کنید. Because each one of you are only one person. چون هر کدوم از شما فقط یک نفرین. You don't have all the time in the world. شما تمام وقت رو ندارید. And you're going to have to make a decision how you invest your time. و باید تصمیم بگیرید که وقتتون رو چطور میخواید سرمایه گذاری کنید. Let's read 2 Timothy 2:2 and let's turn there. دوم تیموتائوس فصل 2 آیه 2 رو بخونیم. I think you might know this verse. فکر میکنم به این آیه آشنا هستید. و آنچه را که در حضور گواهان بسیار از من شنیدی به مردمان امینی بسپار که از عهده آموزش دیگران نیز برآیند. In this verse we see 4 generations. در این آیه ما 4 نسل رو میبینیم. We see Paul. پولس رو میبینیم. He's the one speaking. او سخنگوست، او داره صحبت We میکنه. see Timothy. تیموتائوس رو میبینیم. He's the one getting the letter. او شنونده و گیرنده این نامه است. Paul tells Timothy to teach faithful people. و پولس داره به تیموتائوس یاد میده که به افراد امین تعلیم بده. And then he says که گروه faithful سومن. people that can teach others و also. میگه افراد امینی که میتونن اون چه رو که یاد گرفتن به گروه دیگه، افراد امین دیگه بسپارن. گروه This چهارم. is the multiplication we've been talking این about. اون تکثیری هست که ما در موردش صحبت کردیم. So, and it starts with faithful people. و این با افراد امین شروع میشه We عزیزان. want to look for the faithful people. ما به دنبال افراد امین و وفادار باید Let باشیم. me tell you 5 things to look for. حالا به شما بگم وجه مشخصه افراد امین چی هست. 5 Nobody نکته. is perfect in all 5. اولا هیچ کس تو این 5 نکته کامل نیست. But if you find someone that is growing in these areas, you will know this is a future leader. ولی اگر شما کسی رو پیدا میکنید که در هر 5 تای اینها داره رشد میکنه، شما رهبر عالی آینده خودتون رو پیدا کردید. And you will know that when you spend time investing in this person, they will multiply. و شما خواهید دونست که اگر وقت روی این شخص بذارید و بیشتر سرمایه گذاری کنید، اونا تکثیر خواهند شد. So the first one is faithful. اولین چیز امانت و وفاداری اون شخصه. All 5 of these will be attributes of faithfulness. هر 5 نکته قسمتی از وفاداری هستند. But the first one is plain faithfulness. ولی اولیش خود وفاداری است. If they say, I will be there to set up the drums, اگه میگن که من اونجا خواهم بود که این جاز رو آماده کنم and you come on Sunday and the drums are not set up, و شما یک شنبه میایید و جازتون اینجا آماده نیست، that's a problem with faithfulness, yes? این مشکل وفاداریه. فکر نمی کنید؟ But if they say, I'm going to be there and they are there, ولی اگر میگن من اونجا خواهم بود و به موقع اونجا هستن، they're faithful, اونا right? امین و وفادارن. Okay, faithfulness is an important characteristic. وفاداری یکی از قسمت‌های خیلی مهم شخصیت یک رهبره. Another is availability. یا شاگردی که قرار رهبر بشه. نکته دوم در دسترس بودنه. Are they available? آیا اونها در دسترس هستن؟ Maybe they're faithful, but they're so busy that they're never available. شاید اونا وفادار هستن ولی انقدر سرشون شلوغه که نمیتونن اونجا باشن، در دسترس If you're باشن. going to be investing time in this اگه person, قرار شما وقت سرمایه گذاری کنید در این شخص، you need to know that they're going to be available to meet with you. لازمه بدونید که اونا در دسترس شما خواهند بود که با شما وقت بگذرونن. And if they're always too busy, that's okay. Wait for a time when they're available. ولی اگه همیشه سرشون شلوغه، اشکالی نداره، صبر کنید تا زمانی برسه که وقتش رو So دارن. look for someone that's faithful and available, پس دنبال کسی باشید که وفاداره و در دسترسه. and look for someone that is intentional. دنبال کسی باشید که هدفمنده. Okay? They're not always waiting for you to push them. منتظر نیستن که دائما شما هلشون بدید. They're not always waiting for you to pull them. منتظر نیستن که هیچ شما But بکشینشون. they're excited to do this on their own. هیجان زدن خودشون پیش قدم میشن. They are taking the initiative. اونا قدم برمیدارن. I have some college guys that I'm discipling. من افرادی هستن در دانشکده که شاگردسازیشون And many میکنم. times they'll say things like this. خیلی از اوقات اینطور به من میگن. I had a video project. میگن یه پروژه ویدیویی داشتم. And the whole project I did about Jesus. تمام پروژه در مورد خود مسیح بود، شخص مسیح. I didn't tell them to do this. من بهشون نگفتم این کار رو انجام بدن. They didn't ask me what they should do. ازم نپرسیدن که چه کار باید انجام بدن. They are intentional. اونا هدفمندن. They want to share Christ in their class. حتی در دانشکده و دانشگاهشون هم پروژه هاشون رو به مسیح ربط میدن. پس میبینم هدفی When دارن. you see things like this, you should go, bing. وقتی اینا رو میبینم آنتنام میره بالا. I want to invest in that و میگم person. این اون شخصیه که I میخوام wanna درش سرمایه spend گذاری some time کنم. with that من person. میخوام با این شخص بیشتر وقت The بگذرونم. next is teachable. قدم بعدی کسی که تعلیم پذیره.
If someone is always arguing with you, اگه کسی هست که دائما با شما در بحثه، you're probably going to have a hard time with that person. مشکلات باش حتما خواهید داشت. Again, nobody's perfect in this. بازم تکرار میکنم هیچ کس کامل نیست. And I've noticed that some wonderful leaders are very strong personalities. و من دقت کردم بعضی رهبران عالی شخصیت خیلی سخت و قوی دارن. Do not be afraid of that. ازشون نترسید، نگران نباشید. Look at all these characteristics. به همه این نکات نگاه کنید. And be willing to work with somebody that's a strong personality. و خواهان این باشید با کسی کار کنید که یکم سخت کار کردن But if باش. they're unwilling to listen, ولی اگه تعلیم پذیر نیستن، if they're unwilling to be taught, اگه نمیخوان یاد بگیرن و گوش بدن، it'll be a hard person to disciple. شخص سختیه برای شاگرد شدن. But I've talked to some very strong personalities ولی من با افرادی صحبت کردم که کاراکتر و شخصیت خیلی قوی that دارن، know the way they want to go, میدونن کجا میخوان برن، but they're also teachable. ولی در ضمن تعلیم پذیرم هستن. I want to pour my time into people like that. و میخوام تمام وقتم رو در این چنین افراد سرمایه‌گذاری The کنم. next one is the most important characteristic, I think. بعدیش مهمترین قسمت شخصیت یک شاگرده. It's a heart for God. دل برای خدا داشتن. Look for someone that has a genuine heart for God. دنبال کسی باشید که حقیقتاً دلش برای خدا میتپه. They might be a brand new believer. ممکنه یک نوایمان هستن، 0 کیلومترن. They might have a whole lot of problems. ممکنه مشکلات زیادی تو زندگیشون دارن. But if they love Jesus, they're a good person to ولی disciple. اگه عاشق مسیح هستن، شخص خوبی هستن برای شاگرد شدن. I want you to take 1 minute right now میخوام 1 دقیقه الان وقت بذارید and just write a few names down. و چند تا اسم توی دفترچه‌تون بنویسید. You have room for 5. برای 5 تا اسم جا دارید. Think about 5 people like that you know. به 5 نفر فکر کنید که این وجه مشخصه هایی رو که نام بردیم رو دارن در People that خودشون. you could begin discipling. افرادی که شما میتونین الان شاگردسازیشون کنید. People that you could teach this material to. افرادی که شما الان میتونید این کتابچه رو باشون در میون بذارید. So just right now, write down a few names. پس الان چندین اسم بنویسید اونجا. And maybe you can't think of 5. شاید 5 تا اسم به ذهنتون نمیرسه. That's okay. اشکالی نداره. But think of a few. ولی به فکر اون چند نفر باشید. If many of you have the same groups of friends, اگر خیلی از شماها همون گروه دوستان رو دارید، you might compare notes. بعداً میتونید اوراقتون رو با هم دیگه مقایسه کنید. So the same person doesn't get 5 phone calls. که همون یک نفر از چند Okay. جا تماس تلفنی دریافت نکنه. So think of a few names and write them down. پس به فکر چند اسم باشین که در دفترچه‌تون بنویسین. All right, next we're going to talk about transferable tools. قدم بعدی ابزار قابل انتقال هستن. You want to give them a transferable biblical tool. شما میخواید به اونها ابزار کتاب مقدسی قابل انتقال بدید. Remember, Paul told Timothy, the things that you've heard from me. یادتون باشه پولس رسول به تیموتائوس گفت آنچه را که از من آموختی شنیدی. Teach those things to faithful people اون چیزها رو به افراد امین و وفادار تعلیم بده that can teach others also. که میتونن به دیگران هم تعلیم بدن. So it was something simple like this. پس یک چیز خیلی ساده مثل این کتابچه In the میتونه early باشه. church, they used lots of short songs. در کلیسای اولیه سرودهای خیلی خیلی کوتاهی بودن. Paul opens up 1 Corinthians with one about the resurrection. پولس اول قرنتیان رو با قسمتی از اون سرود که در مورد قیام هست باز میکنه، There شروع are many میکنه. others. خیلی سرودهای دیگه هستن. Okay? In the New Testament, there are 30 or 40 of these in the New Testament در text. عهد جدید خیلی از این تکست ها They were هست biblical. که کتاب مقدسی They were هستن، easy to remember. آسون هستن برای یادگیری و به خاطر سپردن And the people would share them with each other. و افراد میتونستن اون رو Yes. راحت با هم دیگه در میون بذارن. We should use biblical tools that are easy to remember. ما باید ابزار کتاب مقدسی آسون و راحت رو با هم دیگه در میون بذاریم و به هم منتقل Like کنیم. Paul said, the things that you've heard from me, give these to faithful men who can teach others also. همونطور که مثلا پولس گفت چیزهایی رو که از من آموختی به افراد امین بسپار که اونا هم به افراد امین And if بسپارن. you're taking notes right now, و put اگه شما down دارید نوت برداری میکنید 2 Timothy دوم تیموتائوس 3, فصل 3 16 through 17. آیات 16 تا 17 رو We want these to be biblical. بنویسید. They're not just
things we come up with, but they are biblical things. دوم تیموتائوس فصل 3 آیات 16 و 17. Do you want me to read it? Sure. میخونم اونها رو. تمامی کتب مقدس الهام خداست و برای تعلیم و تأدیب و اصلاح و تربیت در پارسایی سودمند است تا مرد خدا به کمال برای هر کار نیکو تجهیز گردد. So we use biblical truth as the foundation for discipleship. پس حقایق کتاب مقدسی رو ما به عنوان پایه و اساس تعالیممون و شاگردسازیمون به کار میگیریم. Not just our opinions. فقط عقاید نظرهای خودمون رو به کار نمیگیریم. Okay, we do this in small groups. ما این رو در گروه‌های کوچیک انجام میدیم. So here's a new type of group that we're teaching you. الان پس یک گروه جدید هست اینجا که بهتون تعلیم میدیم. The last was a gospel group. گروه آخری که اسم بردم گروه بشارتی بود. This is where you invite a few non-Christian friends to explore the جایی gospel. هست که شما دوستان غیر مسیحیتون رو دعوت میکنید تا This is what we call a سوالاتشون رو growth جواب group. بدین. ولی این گروه رشد هست. This is where you are going through scripture together. این گروهیه که گروه رشد و شکوفاییه، جاییه که کلام خدا رو با هم بررسی میکنید. I would say only invite Christians to the growth group. تشویق میکنم یا توصیه میکنم فقط مسیحیانی رو که قلبشون رو به مسیح سپردن به این گروه But invite anyone to a gospel group. ولی به گروه بشارت هر کسی رو میتونید But in دعوت this کنید. growth group, take out your Bibles. اما در این گروه رشد کتاب مقدس رو بذارین رو میز، Study them together. با هم بخونید، تعمق کنید، بررسی In our کنید. small group, we spent the last year and a half in Acts. در گروه رشد کوچیکمون ما دفعات پیش فقط کتاب اعمال رسولان رو تحقیق کردیم، بررسی کردیم. We would read a passage and discuss it. قسمتی از کتاب اعمال رسولان رو میخوندیم و بعد در مورد اون بحث میکردیم. So growth groups are important. گروه‌های رشد خیلی مهمن. We also need good tools for one-on-one discipleship. ما همچنین ابزار خوب لازم داریم برای اینکه بتونیم شاگردان یک به یک شاگردسازی کنیم. Okay, I want to make sure everybody has this الان tool. میخوام اطمینان حاصل کنم که همه این رو دارن. A lot of you have it. بسیاری از شما اینا رو دارن. I have some more here in Dutch and in چند تا اینجا English. دارم به هلندی و به انگلیسی. Okay, does anybody need one in Dutch? Can you help? Or اگه احتیاج English? دارید به هلندی یا انگلیسی میتونید تقسیم کنید. So here are in Dutch, and here are in English. Should I pass them all out? Could they use them? No? Most are Persian, yeah? English? Okay. This tool is a very good tool. این ابزار بسیار خوبی هست. It has 40 appointments. 40 قرار داره. Okay, they're all biblical. همه این 40 نکته کتاب مقدسی هستن. Every appointment starts with a passage from Jesus' own mouth. هر نکته که میتونه دلیل یک ملاقات باشه با قسمتی از آیه کلام صحبت میشه که عیسی مسیح فرموده. This way the young disciple is continually learning to follow Jesus. به این ترتیب اون شخص نوایمان، شاگرد نوایمان شما یاد میگیره به طور مستمر که چیزایی رو بیاموزه که عیسی مسیح گفته و مسیح رو پیروی کنه. There are 40 appointments, so if you do one every week, 40 قرار ملاقات هست، پس اگه هفته یک بار این قرار رو بذارین، even if you miss one week each month, حتی اگه در ماه یک قرار رو از دست بدین، you'll still finish in 1 year. شما در هر حال در عرض یک سال این رو تمومش کردین. Remember I said if we multiply once a year, we could reach the world in 35 years? به یاد داشته باشید اگه گفتم که اگر ما در سال یک نفر رو شاگرد سازی کنیم و تکثیر بشیم، در طول 35 سال میتونیم دنیا رو تسخیر کنیم به This کلام. helps you do that every year. پس این شما رو کمک میکنه که هر سال حداقل با یک نفر این کار رو انجام بدید. Most of the appointments are studying appointments where you go in the Word together. اکثر این قرار ملاقات های استادی هستن، یادگیری هستن که با هم کلام خدا رو روش تعمق میکنید. You will help the young believer learn how to study the Word. به اون شخص نوایمان یاد میدید که چطور کلام رو بخونه و تعمق کنه. You will help them with any questions they have. سوالاتش رو کمک میکنید، جواب میدید.
And this tool is very simple. و این ابزار خیلی خیلی ساده هستن. Even in Iran, حتی در کشور ما ایران. maybe you can't bring 1,000 books into Iran, شاید شما هزاران کتاب نمیتونید وارد کشور کنید. but you can print one piece of paper, ولی شما right? یک ورقه رو میتونید پرینت کنید و با خودتون You ببرید. can photocopy one piece of paper. میتونید همین رو فتوکپی کنید با خودتون بردارید. If you go to greatcommissionalliance.org, و اگه برید به این وبسایتی که این زیر نوشته شده، آدرس وبسایت greatcommissionalliance.org /OYD, که اسلش داره OYD هست، زیر این کاغذها you نوشته can print شده. this in 10 languages right now. میتونید این رو در Okay. 10 زبان پرینتش کنید. And then it can be photocopied very easily. بعد به راحتی هم میتونه کپی بشه. A lot of times we say we need lots of books for discipleship. خیلی از اوقات ما فکر می‌کنیم کتابای زیادی لازم داریم برای But شاگردسازی. then when you're done with the book, what do they do with the next person? ولی بعد وقتی کتاب تموم شده با شخص بعدی چی کار باید And بکنیم؟ maybe they can't get the book. شاید کتاب نمیشه، در دسترسشون And نیست they can't remember everything from the book. و نمیتونن همه چیز رو که توی اون کتاب هست رو حفظ کنن. This is just one piece of paper. این فقط یک ورقه کاغذه. It's designed to be very relational. طراحی شده و خیلی هم ارتباطی هست. You meet, ملاقاتی صورت میگیره، drink coffee, با هم قهوه میخورین study together. و با هم کلام خدا رو بررسی About میکنین. once every 4 weeks, there is an application. هر 4 هفته یک بار تقریبا میشه اون چه رو که آموختن تازه به کار You بگیرن. go out witnessing یک together درس کاربردی هست اونجا که با هم یک فعالیتی صورت or میگیره. something like با that. هم میرن بیرون بشارت میدن یا یه چیزی مثل اون انجام Once میشه. every 4 or 5 weeks, there is a relational application. هر 4-5 هفته یک بار یک چی میگن Yeah. کاربرد ارتباطی And you'll صورت see it right میگیره. in the مرسی. instructions. It و describes it. میبینید توی اون ورقه همه اینا نوشته شده. On those days, you just go do something fun together. توی اون روزا میبینید که دوتایی میرین Yeah. یه کار خیلی بامزه خوبم You انجام build میدین. the relationship. ارتباطتون رو قوی تر میکنید با هم دیگه And towards the end of the tool, you are going witnessing more often together. و هرچی به آخر اون 40 قرارها میرسید بیشتر هم میرید شهادت میدید و بشارت With میدید. the hope that somebody will respond and the young disciple can begin discipling that person with the same tool that you've been using with them. با این امیدی که یک نفر به اون بشارت شما پاسخ مثبت میده و این شاگرد جوان شما شروع میکنه با اون کار کردن و همه اون قدم‌هایی رو که با شما گذرونده رو با اون شخص شروع میکنه If پیاده you're کردن. watching online, you can get this tool, اگه شما دارید آنلاین ما رو تماشا میکنید greatcommissionalliance.org. میتونید این آدرس رو که شاید بعدها زیر اون تصویر بتونیم بذاریم Great Alliance greatcommissionalliance.org/OYD And you can use this tool. و میتونید از این ابزار خودتون استفاده کنید. That was a lot. مطالب زیادی بودن اینطور And نیست؟ I promised you a question and answer time. من به شما قول داده بودم که زمان پرسش و پاسخ هم خواهیم داشت. But we are going to get to that in just a minute. الان به اون خواهیم رسید. I want to remind you of one verse about the harvest. اما میخوام یک آیه رو به یاد شما بندازم در مورد حصاد. And I want to give you a couple discipleship principles. و میخوام چند اصل شاگردسازی رو به شما بگم. And then we will start with some questions and answers. و بعد به پرسش و پاسخ خواهیم رسید. Okay, so review. یک بار دیگه دوره کنیم. این چی بود؟ Prepare, آماده سازی، آماده شدن، Go. حرکت، plant. پاشیدن بذرها، A good tool is با our استفاده testimony. از شهادتامون که ابزار خوبی هستن، Water, آبیاری، گروه بشارت، yeah, gospel group, gospel group، harvest. درو. And again here we're going to have the growth group. در کنار این شاگردسازی که برداشت محصوله این And- گروه رشد رو داریم که کلام رو باشون بررسی And the میکنیم OYD tool. و اون کاغذی رو که ایشون نشون And this دادن tool. 40 هفته برنامه است. We're trying to give you the method and the tools to do the method. ما داریم سعی میکنیم به شما متد رو روش رو بدیم و در ضمن ابزارش رو هم بدیم که بتونین اون روش رو انجام بدین. So page 47.
الان در صفحه 47 هستیم. I just want to give you a couple notes about how to start this من process. میخوام به شما چند نکته رو اعلام کنم که چطور Right. میتونید این رو شروع کنید. So you have the 5 people that you wrote down. شما اسم اون 5 نفر رو نوشتید که به نظر شما شاگردان خوبی هستن که میشه روشون سرمایه گذاری You کرد. want to do discipleship. الان میخواید شاگردسازی رو شروع کنید. How do you start? چطور شروع میکنید؟ Let me give you a few points that help. اجازه بدید چند نکته رو بگم که کمک Number میکنه. 1, نکته اول، write this down. بنویسید لطفاً. Just set up the appointment. قرار ملاقات رو بذارید. That means you text the person یعنی به این شخص یا تکست میفرستید or call the یا person زنگ میزنید بهش and say, I would love to get together for lunch or coffee. و بهش بگید که من خیلی دوست دارم با تو یک وقتی رو بگذرونم، با هم یه ناهاری، یه قهوه‌ای بخوریم. Tell them I will buy, و بگید که مهمون من or I هستید want to invite you to my home. یا دوست دارم تو رو دعوت like کنم this. به خونم And I want to spend some time encouraging you in your walk with God. و میخوام وقت با تو بگذرونم، تو رو تشویق کنم در قدم‌هایی که میخوای با خدا برداری. Most people feel very honored. خیلی از افراد واقعا این رو یک افتخار میدونن و Okay. خوشحال میشن با یک چنین Okay, so دعوتی. number 1 is you set up the appointment. پس حرکت اول اینه که شما قرار ملاقات رو میذارین، دعوت I میکنین want to encourage you to do this in the next week. و میخوام تشویقتون کنم که هفته آینده همین کار رو انجام بدین. Okay? And in a minute, if you wrote down a name, I'm going to ask you to send them a text message. و در یک دقیقه آینده اگر اسامی Can we do اونجا that? دارین به شما میخوام وقت All right. بدم که تکست بزنین همین الان If you بهش. couldn't think of anyone, that's okay. اگه کسی روی اون لیستتون ننوشتید اشکالی نداره. But if you thought of someone, take out your phone. ولی اگه کسی به ذهنتون رسیده و اسمش Okay. اونجا دارید تکست So you بفرستید. can take out your phone. Should I do it now؟ Yeah, right now. پس Let's do الان it. موبایلاتون رو درارین، به اون اسمایی که اونجا نوشتین If یه you تکستی have بنویسین. if you have 5 people, think of one that is maybe in your mind has the most of those characteristics. اگه Faithful. 5 نفر رو روی اون لیستتون دارین، به اون یک نفری که بیشترین نزدیکی به اون 5 وجه مشخصه شخصیتی رو داره برای یک رهبر یا شاگرد خوب رو اونو انتخاب کنید و بنویسید. Okay? براش بنویسید. Okay. This might feel awkward if you've never done this, ممکنه یکم براتون غریب به نظر بیاد اگه این کارو تا بالا انجام ندادین، but this becomes very natural. ولی به مرور خیلی هم طبیعی خواهد بود. You're taking the initiative to disciple a young believer. چون شما دارید قدم برمی‌دارید که یک نوع ایمان رو شاگردسازی And کنید. even if you're a young believer, و حتی اگر شما خودتون یک نوع ایمان you can meet هستید، with another young believer and go through this process. شما میتونید با یک نوع ایمان دیگه ملاقات داشته باشید و همین 40 هفته رو باش بگذرونید. As you both study the word together, you are both going to grow. و با هم Okay. کلام خدا رو تحقیق کنید و بیاموزید و خدا هر دوی شما رو کمک So خواهد text your کرد. friend, say رشد hello خواهید کرد. friend. پس نامه بنویسید. الان تکست بزنید. you could فلانی use their name. عزیز سلام And then say something like this. و اینطوری بنویسید. I was wondering if you might have time to meet with me for lunch or coffee next week. برام میخواستم ببینم که آیا وقت داری هفته دیگه یه روزی در هفته آینده با من یه ناهار و قهوه بخوری؟ من دعوتت So I was میکنم. wondering if you might have time to meet with me for lunch or coffee next آیا week. وقت داری هفته دیگه یک روز در هفته آینده با من ناهار یا قهوه بخوری؟ I would love to take some time to encourage you in your walk with God. خیلی دوست دارم وقت بگذرونم با تو و تو رو تشویق کنم در قدم‌هایی که با خدا میخوای برداری. I'd love to encourage you in your walk with God. دوست دارم تو رو تشویق کنم در قدم‌هایی که با خدا میخوای برداری. And to spend some time together. و وقت با هم بگذرونیم. And to spend some time together. با هم وقت بگذرونیم. Let me know if something will work. بذار ببین به من خبر بده اگر چه روزی برات مناسبه. Okay, everybody have one? کسی نوشته؟ چیزی رو نوشته؟ آماده تکست کرده؟ Okay, send it. خب پس الان فقط روی دکمه سند بذارین و بفرستین دیگه. Don't be discouraged if somebody says, I can't do that. مایوس Okay. نشین اگه کسی به شما گفت که نمیتونم یا وقت ندارم یا نمیخوام. She's calling you. She's calling. Okay, tell her I'll call you back in a little while. We'll have a break soon. Wonderful. بنویس که الان تو زنگ تو درس هستیم سمینار ساعت استراحت بهت زنگ میزنم. And this will become so fun for you. این واقعا خیلی برای شما یک فعالیت جالبی خواهد You know, بود. when you help somebody understand what God has done for them, وقتی شما به دیگری کمک کنید که متوجه بشه خدا براش چه کار کرده، it's like you're experiencing all
these things for the first time again. انگار خودتون داریم برای اولین بار دوباره همه اون چیزا رو تجربه When میکنید. you teach them about their identity in Christ, وقتی شما به اونها تعلیم میدید در مورد هویتش در you مسیح، remember your identity in Christ. شما به هویت خودتون در مسیح دوباره پی میبرید و به یاد میارید. This becomes very fun. و این خیلی شیرینه. And now I have guys and my wife has ladies that are all over the world doing ministry. من الان مردان و زنانی رو در خدمتم دارم که در تمام دنیا این کار رو دارن انجام So میدن. you'll know this. و شما خواهید دونست. You'll know. I have people that I invested in that are in all over the place doing the ministry. شما خواهید دونست که افرادی رو دارید که در تمام قسمت‌های دنیا دارن دیگران رو تعلیم میدن چون شما اونا رو شاگردسازی They're کردید. the Lord's disciples. اونا شاگردان مسیح هستن. I never call them my disciples. من هیچ وقت اونا رو شاگردان خودم Yeah. نمیخونم. They're his disciples. شاگردان مسیح هستن. But it's such همیشه. an honor to be a part of this ولی process. چه افتخاریه که قسمتی از این خدمت و پروسه آدم Okay, so باشه. number one is we set up an appointment. پس نکته اول این بود که ما باشون قرار ملاقات میذاریم. Number two نکته دوم، is your first appointment. قرار اول شما نکته Okay. دومتونه. Share your testimony with them. در اون قرار ملاقات شهادت زندگیتون رو باش در میون بذارید. You could share what you just did, شما اون رو که اینجا انجام دادین رو میتونین باش در میون بذارین. but maybe go into more depth. شاید بتونین چیزی بیشتر از اون 1 دقیقه چون الان با هم صحبت 1 به 1 دارین یکم عمیق‌تر بشین در اون And ask صحبت. them their story. و از اونا داستان زندگیشون رو سوال کنین. Get to know how they came to know Christ. از اونا بشنوید اونا چطور ایمان آوردن. And maybe و شاید if they haven't truly trusted Christ, اگه اونا هنوز اون اعتماد عمیق رو نسبت به مسیح نشون نمیدن، this will be a good opportunity to help them put their trust in Christ. این اون روز و فرصت مناسب خواهد بود که کاملا اعتمادشون رو به مسیح بذارن و Okay. تسلیم بشن. So just spend that first appointment sharing with each other, پس اون ساعت اول قرار ملاقاتتون رو با هم اینطور صرف کنید که با هم آشنا بشید، شهادتاتون رو با هم Getting رد to و know بدل each other. کنید. Yes. getting to know each other, and then introduce this to them. و بعد این ورقه 40 هفته‌ای رو بهشون معرفی And کنید just say, I would like to meet together for the next year. و بگید که من دوست دارم در طول سال آینده با هم هر هفته ملاقاتی داشته باشیم. And get coffee maybe. با هم قهوه بخوریم یا نهار بخوریم And just go through each week's topic و هر together. هفته یه قسمت کوچولو رو با هم بگذرونیم We will both grow و هر tremendously. دومون با هم در این قسمت رشد کنیم در مسیح. I tell the college guys that I'm discipling, من به دوستایی که در دانشکده هستم و شاگردسازیشون this is a میکنم two-way street. بهشون میگم که این یک راه دو طرف است. We're both learning. ما هر دومون برکت میگیریم We're و both رشد میکنیم. هر دومون یاد میگیریم. It's like what Paul told the Romans. همونطور که پولس رسول در رومیان He گفت. said, I long to see you that we can be mutually encouraged by each other's گفت من faith. اشتیاق دارم که ما هر دومون با هم در ایمان رشد کنیم و اشتیاقمون زیاد بشه. So I never have the attitude, I am the teacher, you are the student. پس من هیچ وقت اینجوری باشون رفتار نمی کنم که من معلمم و تو شاگرد I want to هستی. have a relational atmosphere Man- of studying the Word of God together as two of Christ's disciples. من میخوام یک رابطه دوستانه اونجا برقرار کنم به عنوان دو دوست که میخوایم با هم عیسی مسیح شخصیت او و کلامش رو بررسی کنیم. So give them this. پس بهشون این ابزار رو نشون بدیم. Maybe don't say you have to commit right now. و شاید هم لازم نیست بلافاصله بهش بگید که باید این کار رو انجام بدیم یا تصمیم رو بگیریم. But set up an appointment for next week. ولی قراری بذاریم برای هفته بعد. Okay? So now your second appointment. پس قدم بعد that's the third step. I would ask, The yeah, third this is step. the third. خب قدم سوم، نکته سوم میشه قرار دوم شما. Ask them what they think about this. ازش سوال کنید که نظرشون در مورد این کاغذ چی هست. Go through the first appointment here. و اون قرار اول رو، هفته اول رو اونجا باش بخونید و با هم نگاش کنید. And invite them to finish this with you. All 40 appointments. تشویقش کنید، دعوتش کنید که هر 40 تا رو با شما به پایان برسونه. And give them the vision that after this is done, they can do it with others. و بهشون این رویا رو بدین، تشویقشون کنین که بعد از به اتمام رسوندن این 40 هفته خودش میتونه شخص دیگه ای رو کمک کنه. This will be a very fun time for you. و این خیلی برای شما جالب خواهد. Now, the fourth thing, نکته چهارم، keep building the relationship. به ارتباطتون ادامه بدین. Don't just think of this person as a student.
به این شخص به عنوان شاگردتون نگاه نکنید، بلکه به دوستی رو بنا کنید. But invest in the relationship. در اون رابطه سرمایه گذاری کنید. Continue to encourage them. ادامه بدید به تشویق اون شخص. Okay. Do you think you can do this? فکر میکنید میتونید این کار رو انجام بدید؟ I know you can. میدونم که میتونید. You know, to be honest, I have a lot of doubt in you guys. میدونید اگه بخوام رو راست باشم من خیلی شک I have right now. من خیلی به شما شک تو دلم هست. And I'm looking around, I don't think you're ready for this. نگاه میکنم به شما و فکر نمیکنم که برای این قدم آماده And I هستید. don't think you have what it takes. ولی فکرم نمیکنم که اون چرا که لازم به انجامش دارید رو دارید. Right? But you have the Holy Spirit in you. ولی شما روح القدس رو در خودتون دارید. And I have no doubts about him. ولی من هیچ شکی به روح القدس ندارم. He is able to do all of this. او قادره که همه این کارا رو انجام بده در So شما. when you hear that lie, پس وقتی که اون دروغ رو میشنوید، you can't do this. تو نمیتونی این کارو بکنی. I want you to say, I agree. از پسش بر نمیایی. But the Holy Spirit in me can do this. میخوام به اون Okay. صدا بگید که بات موافقم، ولی So روح القدس در من میتونه. So I won't walk in fear. پس من با ترس قدم بر I will نمیدارم. step out in faith, من در ایمان قدم بر میدارم and I will make disciples. و من شاگردها خواهم Good. ساخت. Okay. Are you Is everybody tired? آیا خسته هستین عزیزان؟ Yeah. A break, break yes. would be fine. So let me ask, can we do a break early and just, can we pull it back, or do we need to wait half an hour for the break? Wait? We have half an hour. Okay, so the break is scheduled if you for could- half an hour from now. But I don't want to just talk. من Let- نمیخوام فقط خودم صحبت کنم. ساعت استراحت نیم ساعت بعده. Let's have some questions, some answers, some interaction. پس اجازه بدید بعضی پرسش ها و جواب ها و یک کم مبادله افکار اینجا با هم داشته And باشیم. there are a few pastors here, yes? اینجا ما کشیشان و شبانان داریم، درسته؟ And there are a few leaders here. و رهبران هم اینجا داریم، درسته؟ So if there's a question that you can answer, please put your hand up and help answer it. پس اگر Okay? سوالی هست که شما قادر به پاسخش هستید، خواهش میکنم خودتون دستتون رو بلند کنید و اینجا جواب بدین. Because you know your context better. برای اینکه شما افراد خودتون رو و فرهنگ و زمینه خودتون رو بهتر And میشناسید. even though I was joking about not trusting you, و اگرچه من داشتم جوک میگفتم اینجا میخنده، یعنی شوخی میکردم در مورد اینکه من به شما اعتماد ندارم. many of you are walking in the Spirit, and I trust that you have very good wisdom to share with each other. بسیاری Okay? از شما در روح قدم میزنید و من اعتماد دارم که میتونید اون اطلاعات so لازم please رو share منتقل that. کنید. پس خواهش میکنم آزاد باشید. So we've shared a lot. ما خیلی چیزا رو با شما در میون گذاشتیم اینجا. Let's go back to this. دوباره یک بار دیگه به اینجا برگردیم، به این چرخه. Do you have any questions? آیا سوالی هست اینجا از دیروز و امروز؟ سوالی در ذهنتون هست؟ صبر کنید، فکر کنم میکروفون بدم که ضبط بشه. دو رو دادم برادر جان که صداتون بیفته، عزیزانم بشنون سوالات رو، جواب رو من هم. خیلی وقتا که بشارت میدم یه چنین فرصت طولانی ایجاد نشده که من صحبت کنم ولی خیلی تونستم که کلامو بهشون بدم. ولی الان فکر میکنم بله کلام خدا رو به عنوان هدیه بهشون دادم. بله. ولی الان فکر میکنم که خب اون اشخاص رو من الان شماره‌ای چیزی ندارم، خیلی در چند ثانیه و دقیقه بوده این کارو کردم و این یه کمی برای من چیز میشه که خب من فالوآپ نکردم و اینا. پس البته میدونم که خداوند کارش رو انجام میده. Wilt u Oh, can we beantwoorden? translate in Dutch, did you say? In Nederlands, wilt u antwoord geven? Ja, zegt u het maar, dan kan ik het vertalen.
He's going to answer in Dutch. Okay. U heeft vragen over de les? Oké, nu zijn we over vragen en antwoorden. Dat zal ik op uw tijd aan hem doorgeven. Maar nu heeft de dame een vraag gesteld. Ze heeft een antwoord nodig. Dus we gaan nu eerst die vraag beantwoorden, als u dat niet erg vindt. Oké, no, he has another question. Okay. So should we stick with hers first? Yes, first I think so. Can I tell you something exciting? میتونم چیزی هیجان انگیز به شما بگم؟ There was a large study done that was completed about 6 years ago. یه تحقیق خیلی بزرگی صورت گرفت که 6 سال پیش تکمیل شد این تحقیق. And it looked at the number of Muslims coming to Christ globally in all of history. این تحقیق نگاه می‌کرد به تعداد مسلمانانی که در تمام دنیا به مسیح ایمان میارن. And they defined a word that they called a movement. و اون کلمه جنبش رو، حرکت رو داشتن تعریفش می‌کردن. And the definition was 1,000 baptisms و توضیح دادن که جواب دادن که 1000 نفر تعمید گرفتن or 100 church plants. و 100 کلیسا ایجاد شده، بنا If it شده. was fewer, it did not make the qualification of a movement. اگر این تعداد کمتر از اون می بود نمیتونستن اسمش رو یک جنبش بذارن. From the حرکت بذارن. time of Muhammad, از زمان محمد okay, all the way up until 1900, تا 1900 in 1300 years, در 1300 سال there was one movement فقط یک جنبش وجود of داشته. Muslims to Christianity. یک جنبشی که مسلمانان به مسیح رو آوردن. From 1900 to 2000, از 1900 تا 2000 there were 11 movements. 11 جنبش و حرکت 100 وجود years. داشته. Okay. در اون 100 سال بعد. From 2000 until 2014, در از سالهای 2000 تا 2014 there were 69 movements. 69 جنبش و حرکت Okay. ایمانی رو ثبت کردن. Some of them are not just 1,000 believers. بعضی از اونا 1000 ایماندار شاید نیستن. Everything that's happened in Iran is just one movement. هر آنچه که در ایران صورت میگیره فقط یک حرکته. In Iran today, there are like 2 million believers. و I در think. ایران گفته میشه که امروز 2 میلیون And growing, ایماندار هست yes, که در حال multiplying رشدن all the و time. تکثیر میشن دائما. This is just one این movement in فقط their یکی از study. اون جنبش ها هستن. An Al Jazeera television study, تلویزیون الجزیره یک تحقیقی they کرد. interviewed an imam. با امامی مصاحبه کردن I اونجا. don't know if this statistic is true, من نمیدونم که این آمار صحت داره یا نه. but it comes from a Muslim source. ولی از منبع اسلامی هست And this Muslim imam on Al Jazeera said, و این امام مسلمان در there الجزیره اینطور are, گفتن there are 16,000 Muslims a day putting their trust in Jesus. که 16,000 مسلمان Okay. دارن اعتماد و زندگی خودشون رو بر مسیح قرار میدن. Okay? It's an amazing time each day. Each day. روزانه 16. Now, here's what the study and these researchers did. پس اون چه که این محققین کردن این بود. So many Muslims are starting to come to Christ. تعداد زیادی از مسلمانان دارن به مسیح ایمان میارن. چرا؟ دلیلش چی هست؟ What is happening? چی داره اتفاق میفته؟ One thing that is happening is many are having dreams and visions of یک Christ. چیزی که داره صورت میگیره اینه که بسیاری دارن با رویاها و خوابها مسیح رو ملاقات I میکنن. personally have met many that have told me they had dreams and visions of Christ. من شخصا خیلی رو ملاقات کردم که از طریق رویا و خواب ایمان Even a آوردن. young lady that was in our ministry whose father is Persian. حتی خانومی که در Yeah. خدمت ماست زن جوانیه که پدرش ایرانی Okay. هست. And another thing is many are receiving the Quran in their own language. نکته بعدی این هست که بسیاری دارن قرآن رو به زبان خودشون امروزه دریافت میکنن. And so they've never read it because they can't read it in Arabic. چون قبلا اون رو نخوندن، نمیتونستن عربی بخونن. But when they finally read it in their own language, it's oftentimes different than what they've heard from the imam. ولی وقتی که بالاخره اون رو به زبان خودشون میتونن بخونن میبینن که محتوای اون بسیار متفاوت تر هست از اون چه که قبلا در موردش And they're شنیده very بودن surprised by what they و read. خیلی متعجب میشن از محتوای اون. But one of the main reasons that they also found that many are coming to Christ right now ولی یکی از مهمترین دلایل ایمان
اکثر اونها این بود is که because they get the Bible in their language. به این دلیله که اونها کلام خدا رو به And زبان when they خودشون read the دریافت Bible in their میکنن language, it transforms them. و وقتی که کلام خدا رو به زبان خودشون میخونن تبدیلی So صورت I میگیره. assure you that every Bible you've given out پس is من به a شما میخوام این اطمینان رو بدم که is هر a seed- انجیلی که شما is a seed تحویل God اونا will دادین use. بذریه Amen. که خداوند Okay. به کار خواهد برد. Now, when we can get a number for follow-up, that's a good thing. وقتی که ما بتونیم شماره‌ای برای پیگیری ازشون دریافت کنیم عالی خواهد بود. So always try to do the best you can with the opportunity. پس اول همیشه سعی کنید بهترینتون رو انجام بدید وقتی که فرصتی پیش میاد. But I encourage you, don't look with regret. ولی من Okay. تشویق میکنم که با ندامت و پشیمانی نگاه نکنید به The اونچه Lord که is the Lord of کردید. the harvest. خداوند خدای حصاده. You do your best, شما بهترینتون رو انجام but then you بدین trust the results to ولی Him. نتیجه رو به او اعتماد And کنید. you learn and you grow. و شما یاد میگیرین و رشد میکنین در So این next time قسمت. you'll be quicker to get the و information. دفعات بعد سریعتر خواهیم بود در دریافت اطلاعات و رد و بدل برای ایجاد دوستی. But try not to look with regret. ولی با پشیمانی به اون قسمت ها نگاه I do نکنید. that too. منم این کار رو انجام I've been میدم. sharing my faith for 36 years. من به مدت 36 سال ایمانم رو با دیگران در میان And گذاشتم. sometimes I go out and I make the stupidest mistakes. و گاهی وقتی قدم میزنم و دوباره میخوام بشارت بدم احمقانه ترین اشتباهات رو And انجام میدم. I get home and I'm like, what were you thinking? برمیگردم خونه به خودم میگم چی داشتی فکر میکردی اصلا. I was sharing with 2 Mormons recently. اخیراً با 2 نفر mormon داشتم صحبت And I میکردم. said, I believe the Holy Spirit is speaking to you right now. بهش گفتم باور دارم روح القدس الان داره با تو And you صحبت know what I'm میکنه. saying is true. و تو میدونی که اون چه که من And میگم you know that حقیقته. you need to put your trust in و تو Jesus میدونی که بعد اعتمادت رو بر عیسی مسیح قرار so that بدی you can be saved. که تو هم نجات رو داشته باشی. And one Mormon goes, I want to be saved. یکی از اون مرمونا گفت من Just میخوام like نجات رو that. داشته They're 2 باشم. Mormon missionaries. 2 تاشون مبشر مرمون They have بودن. their name tags and everything. اسمشون تگاشون And اینجا one بود. says, I want to be saved. یکیشون گفت من نجات رو میخوام. And his friend goes, he's good. و دوستش گفت نه تو وضعت خوبه بیا بریم لازم We're done نیست. talking. کافیه دیگه نمیخوایم با شما صحبت And کنیم. I went, all right, goodbye. و بعد گفتم اوکی خدافظ. And then I thought, how foolish. بعد فکر کردم چقدر اشتباه I کردم. should have said, you can go, but your friend wants to keep talking من to بعد me. میگفتم شما میتونی بری ولی دوستت میخواد با من صحبت کنه. After that time, I was like, Nate, بعد از اون مدتی داشتم تو سر خودم Nate, میزدم آخ I نیت didn't چرا get این his- کارو کردی no چرا شماره‌اش رو contact info, no نگرفتی nothing. چرا باش ارتباط نتونستی نگه داری. I learned, یاد گرفتم but I got to trust God with that ولی guy. ما بقیش Yeah? رو باید به خدا اعتماد So کنم. there's always a balance of learning and growing, همیشه یک توازنی باید باشه در یادگیری و رشد but not regretting. ولی هرگز ندامت و پشیمانی Because نباید he's the Lord of the داشته harvest and چون he can او continue to خدای work. حساده و او ادامه میده به کارش. This question? Ja, sorry. Wat was uw vraag? Sorry. Kunt u dat nog een keer herhalen? Ja, ja. Ja. Bent u hier geweest gisteren? Okay. Nee, dit is een proces. He hasn't been here yesterday and he's asking a question about the process. So I think I need to explain that it's a tool for evangelism. Yes. And for evangelism and discipleship in the whole process. First time here. Yeah. Eigenlijk is dit een tooltje. And you can let them know the point is simplicity so that you can train a young believer. Dit is een instrument, dit is een middel om mensen te discipelen en te helpen zodat zij weer andere mensen door kunnen geven wat ze geleerd hebben. Dat is het, dat is een cirkel van discipelschapstraining. Ja? بله دوست عزیزی داریم اینجا که دیروز تشریف نداشتن سوال میکنن که این چرخه چی هست سوال داشتن که به عهد عتیق برمیگرده توضیح دادم که این تنها یک ابزاری هست برای شاگردسازی و تعلیم و بشارت دادن سونیا جان بفرمایید There is also a question. Wait, where? یکی از عزیزانی که خادم هستن این حرف رو به من گفتن There is a leader who told me this. و من فکر میکنم که لازم اینو توضیح بدن چون که
به من گفتن که من مبشر نیستم. ولی من میدونم که همه ما باید بشارت بدیم. و من فکر میکنم ممکنه یه سوء تفاهمی هم ممکنه در این جمع باشه. Yeah. خیلی ممنون میشم که اگه توضیح بدم و همه واضح بشه. همه ما باید بشارت. I have a good example. Okay? من یه نمونه خیلی خوب دارم برای این So سوال. in Ephesians 4, در افسوسیان فصل 4 we read about that fivefold ما ministry, right? میخونیم در مورد اون خدمت And پنجگانه evangelists are listed in that که group. مبشرم در اونجا قرار And so داره. خدا some داد peop- به کلیسا. Some people think the evangelists have to be evangelists, بعضیا فکر میکنن که مبشر اون عطای بشارتیه که در اونجا and نامیده the شده pastors, the pastors, و شبان فقط شبانه، and the teachers, the معلم teachers, فقط تعلیم میده، prophets, نبی فقط نبوت Apostles, میکنه apostles. و رسولم Like فقط this, and we're all رسالت different. میکنه. Now, in that passage, multiple of those things are spiritual gifts listed elsewhere. در اون قسمت میبینیم که عطایای روحانی مختلفی نام برده شده. So that passage, I don't believe is roles, but gifts. باور ندارم که اون قسمت از Okay. کلام نقش‌های افراد در کلیسا And there رو are many مشخص gifts میکنه، that God بلکه gives to the عطایا رو body. و عطایای بسیار به کلیسا داده شدند. So maybe not everybody here has the gift of پس evangelism. شاید هر کس در اینجا عطای بشارت رو نداره، That does not mean that we don't share our faith. ولی این به Yeah. اون منظور نیست Okay. که ما ایمان خودمون رو با دیگران در میون Let نمیذاریم. me ask the question a different way. اجازه بدید سوال رو طور دیگه مطرح کنم. Who should give? چه کسی باید بده؟ دهنده کی هست؟ The one who has a message, she says. Okay, yeah, let me ask it differently. حالا جور دیگه سوال کنم. When we have an offering, وقتی ما داریم کلکت جمع میکنیم، هدایا جمع میکنیم، how many people in the church should give? چند نفر در کلیسا باید دهندگان باشن برای کار خدا؟ Everyone. همه. Not just those with the gift of giving, نه فقط کسایی که عطای بخشش دارن، نه همه میدن. right? درسته؟ What if somebody said, I don't have the gift of giving. ممکنه یه نفر بگه به من عطای بخشش داده نشده. I don't have to give. پس من Or لازم نیست بدم. let's say you come to me and you're very sad. یا شاید بگم شما پیش من میایین خیلی هم No, غمگین you come to هستین. me, let's say, آها. actually. شما میایین پیش من و خیلی And you غمگین say, Nate, هستین. I need some encouragement. میگه نیت من خیلی احتیاج به تشویق شما دارم. My gift isn't encouragement. میگه ببخشید من Go اصلا find someone عطای different. تشویق ندارم، برو یه نفر دیگر رو پیدا کن. You see? میدونید این همونه. It's crazy to think that if I don't have the gift, I shouldn't share. اشتباه اینجوری Yes. فکر کنیم که چون من این عطا رو ندارم پس نباید در میون بذارم. All these things we can all grow in, در همه این چیزها همه ما میتونیم رشد کنیم. even if they're not our primary gift. حتی اگه اونا عطای اولیه داده شده به ما نیستن. But here's what I want to encourage you pastors with. ولی اینجا میخوام شما شبانان رو با And این you, چیز any of تشویق you کنم leaders, as you make disciples, و شما رهبران رو در حالی که شاگردسازی میکنید. some of your people have the gift of evangelism. بعضی از افراد شما عطای بشارت رو دارن. Do not be threatened by them. خودتون رو مورد تهدید نبینین Don't, توسط اونا. don't feel like they're talking to everybody about Jesus and I feel insecure because it makes me look bad. احساس نکنید که اونا دارن با مسیح در مورد با همه در مورد مسیح صحبت میکنن و من احساس میکنم کم میارم اینجا. Honor their gift. عطای اونا رو Yeah. احترام بذارید. We say pour some gas on their fire. و تازه بیشترم روغن روی آتیششون بریزین. Ask them to take people out doing evangelism. ازشون حتی بخواید که با افراد دیگه برن بشارت Let بدن. them share some stories with the church. بذارید اونا هم بیان داستانای بشارتشون رو تو کلیسا Let تقسیم their کنن. gift be an example that others can follow. بذارین عطیه اونها در کلیسا برای دیگران باعث تشویق So بشه. some people have that gift. پس بعضی اون عطیه رو دارن. I believe that the Lord wants them to be a great example to the rest of the church. باور دارم که خدا میخواد که اونها نمونه عالی باشن برای مابقی کلیسا، افراد کلیسا. Some people that might not be their first gift, و بعضی هم که اون عطای اولیه‌شون نیست بشارت. they should share also. اونها هم باید حتما ایمانشون رو با دیگران And در then میون let me tell بذارن. you a different thing و too. بذارید یه چیز دیگه هم به شما A بگم. lot of people don't even know what their gifts are yet. خیلی از افراد هستن تو کلیسا که هنوز نمیدونن اصلا عطاشون چی هست. They might have the gift of evangelism, ممکنه
ممکنه اونا عطای بشارت رو دارن but they haven't been sharing their faith, ولی چون ایمانشون رو با دیگران در میون نذاشتن so they think they don't have the gift of evangelism. نمیدونن، متوجه نیستن و فکر Okay. میکنن ندارن. So all these gifts, it's out of obedience, I think, oftentimes that we discover that we have پس gifts in همه these این areas. عطایا غالبا فکر میکنم در اطاعت و انجام دادنشه که ما خودمونم متوجه میشیم که اونا رو داریم. Yeah, I'm a leader. من یک رهبر هستم. We have a growing team. ما یک تیمی داریم که داره رشد میکنه. I'm training leaders all over the world. در تمام دنیا دارم رهبران رو تربیت میکنم. And now when I do gift surveys, my first gift always comes out as leadership. و الان وقتی که اون لیست عطایای روح القدس رو پر میکنم برای خودم، اون آزمون رو همیشه عطای رهبری برای من نمره بالا رو But میاره. I spent 30 years thinking I'm not a leader. ولی من به مدت 30 سال فکر کردم که من یک And رهبر I thought نیستم I don't have the gift of leadership. و فکر کردم که من عطای رهبری رو ندارم. But it's only as I trusted God and said, yes, I'll follow you, Jesus, that I learned that I was able to have a gift in this area. ولی فقط در اون اطاعت از مسیح و اعتماد به او بود که وقتی گفتم خداوندا اگه تو میخونی من میرم، دیدم که عطای رهبری رو دارم. So as leaders, let's help people find where they're gifted. پس به عنوان رهبران بیایید کمک کنیم افراد رو که عطایای خودشون رو پیدا And کنن don't be threatened by their gifts. و از عطایای اونا داشتن اونها هم ما نگران They're God's نشیم. gift to the church. اونا عطیه خدا به کلیسا We هستن. had در another حقیقت right here. یه سوالم اینجا داشتیم. اجازه بدین میکروفون رو به شما بدم. بیاین جلو خرم. در رابطه با ارتباط تک به تک ایشون Regarding the صحبت one on کردن. one. در همون متی 28-18 ولی اونجا میگه که بروید و به ما اینجور بروید جمعه. Go is As you're going. to plural. و اینطور از اوایل به ما تعلیم میدادن که بیش از یک نفر باشید. دو بهتر از یکه. So what I've learned is that more than one, maybe two is better to go together. هرچند که بارها و بارها خدا حتی من تک بودم یا دو نفر بودم خدا کار خودش رو انجام داده ولی همیشه سوال من این بود یا یکی از موانع من این بود So even though God has always worked when I was alone, I've helped someone. Even if there was someone else, I've been able to help someone. Yes. که حالا چون دو نفر نیستیم یا کسی با من نیست نمیتونم این کار رو But انجام this بدم. was always a question for me that there is no one with me. I'm alone today. Maybe I shouldn't. That's a good question. این سوال خیلی خوبی هست. I'll share something in a minute, but does anybody else want to help contribute to that too? پاسخ میدم ولی آیا کس دیگه ای هست که میخواد جواب بده؟ جواب این سوال رو بده در جمع؟ جواب سونیا جان، جواب رنا جانه؟ Okay. Okay, he wants to answer. به نظر من بروید منظور اینجا همه ما برویم و منظور نیست که اگه دوتا یکی بودیم نریم، منظور اینه که همه ما برویم و اون فعل یونانیه در وقتی که این استمرار درش هست و منظور اینه که وظیفه همه ما هست، چه حالا تکی بریم چه با دیگران بریم. این فعل منظورش اینه. من فکر میکنم چیز مهم اینه که من این یه مانع میتونه باشه برای اینکه اون چیزی که مهمه من اون شخص رو ملاقات کردم اینه که اون پیغام اونجا برسونم. حالا دو نفرم اونو این خیلی مهمه. حتی اگه یه نفر باشم باید بگم. Yeah. I think there is such a power in going with another. من فکر میکنم قدرت زیادی هست در رفتن دو به دو. Last week,
One of our team members, Philip, was supposed to be with me today. هفته گذشته ما در ترکیه بودیم. یکی از افراد تیم من برادر فیلیپ قرار بود اینجا با من باشه. But with all the crazy connections and problems, he stayed in Turkey. ولی با اتفاقات پروازی که برای ما افتاد به خاطر مسائلی که الان هست، ایشون در ترکیه موندن که اگه من اینجا گیر کردم ایشون اونجا کار رو ادامه بدن. But last week in America, we were going out witnessing, the two of us. ولی هفته گذشته در آمریکا ما دوتایی با هم میرفتیم بیرون. And we've been all over the world together teaching. با هم میرفتیم بشارت میدادیم، شهادت میدادیم و تعلیم میدادیم و همیشه دو به دو این کار رو کردیم. Once we got to India, ولی وقتی به هندوستان رسیدیم we had a 2-day conference with یک pastors. کنفرانس 2 روزه با کشیشان و شبانان داشتیم. And I was sick, I couldn't even talk. من انقدر مریض بودم نمیتونستم حرف بزنم. So I got up. This is my friend Philip. من پا شدم و به دوستم فیلیپ گفتم Nice to meet you. خیلی خوشحالم که تو اینجا Let's sit هستی. down. And he had to do the whole 2-day conference. و 2 روز کنفرانس خودش بعد به تنهایی Okay. تعلیم میداد. And so going in twos, you have accountability, وقتی که 2 به 2 میریم ما پاسخگویی نسبت به همدیگه you have داریم، encouragement, با همدیگه رو تشویق میکنیم and sometimes you just have help. و کمک هم داریم اونجا مسلما. But of course, that doesn't mean I can't share the gospel ولی alone. مسلما Yeah. این به اون معنا نیست که هرگز به اون معنا نیست که من پیام خوش انجیل رو نمیتونم به کسی بدم چون الان تنها And هستم. even it doesn't mean that, sometimes I think as a man, I can't share with a woman. حتی گاهی این به این معنا هم نیست که چون من فکر میکنم من یک مردم نباید به یک زن بشارت بدم. That's not true either, right? این هم صحت نداره. Even Philip a few weeks ago led a young Muslim lady to Christ. حتی چند هفته پیش دوستم همکارم فیلیپ یک خانم جوان مسلمون رو به طرف مسیح هدایت کرد. But then he connected her with a young lady in our ولی ministry بعد بلافاصله این شخص رو با یک خواهر جوان در خدمتمون وصل for کرد. discipleship. و Yeah. بعد این برنامه 40 هفته‌ای رو با هم The ادامه answer دادن. is exactly right. پس 2 پاسخ is همونه. good. 2 خیلی خوبه، عالیه. It's also good for discipleship. همچنین برای شاگردسازی خوبه. Because if you take a younger person, they're learning from your example. برای اینکه اگه شما یک شخص جوان رو با خودتون به بشارت ببرین، اونا از شما هم یاد میگیرن. But of در ضمن course- شما تنها نیستین. If you have the opportunity and you're alone, praise ولی the اگه Lord. شما تنها هستین ولی این فرصت پیش میاد، حتما کار خدا رو انجام بدین. Any other question? When is we got 6 minutes till break? 6 دقیقه هم وقت داریم اگر سوالی Okay. هست. One more question. من خواستم در مورد این سوالی که شد در واقع یه چیزی بگم. سوال نداشتم. هم که این سوالی که رنا کرد. Okay. Perfect. من فکر می‌کنم که 1 به 1 بشارت دادن خیلی عالیه. بعضی وقتا آدم‌ها بیشتر احساس امنیت می‌کنن تک به تک. و مقاومت کمتری هم نشون میدن. ولی برای بعضی چیزا خوبه که دوتا آدم بره. شاید مثلا برای بعضی مواردی که میخواد دعا کنه. شاید مثلا میدونیم که احتیاج به آزاد کردن هست. یا بعضی موارد خاص خیلی مهمه که آدم دوتایی بره. مثلا اگه شخص مثلا اگه زن مثلا میتونی زن مرد با هم بری یا برعکس. ولی بشارت تک به تک خیلی عالیه. Yeah, God can use either situation. بله، خداوند میتونه هر دو این شرایط رو به کار ببره 100%. You know, Jesus when he sends out the 12 عیسی مسیح وقتی 12 شاگردش رو فرستاد and he sends out the 72, و 72 رو فرستاد، he sends them out in twos. اونا رو همیشه Yeah. 2 به 2 جفت And جفت that was فرستاد. wonderful. این عالی بود. Yeah. But also remember there are other times, right? ولی همچنین زمانهای دیگه‌ای به یادم میاد Philip and the Ethiopian eunuch. که فیلیپ در اتیوپی بود. God sends one. خدا یه نفر رو سر راهش میفرسته. So و اونم the تنها main بود. thing is wherever you are, sow seed. پس مهم اینه که هر جا که هستین، در هر شرایطی هستین، بذرها رو بپاشین. Okay. Any other questions? سوال دیگه ای هست؟ عزیزان بالا یا آنلاین اونجا سوالی هست؟ Okay, there is no question All right. there So as if there are well. no more questions, let's just do this.
پس این کار رو And then انجام we'll just بدیم break for coffee. و بعد بریم به استراحت We برسیم. prepare. ما چه کار میکنیم؟ آماده Right? میشیم. Jesus says, consider the sower who went out to sow عیسی seed. مسیح میگه در نظر داشته باشید برزگری رو که داشت میخواست بره بذر بپاشه. So we remember the sower. پس ما به یاد برزگر میافتیم که And then آماده we شد remember too, the sower went out. و همچنین به Yeah. یاد میاریم که این برزگر Okay. رفت، حرکت کرد. So we go. پس میریم، حرکت Somebody میکنیم. mentioned that word go. یک نفر گفت go. In the Greek, it's actually as you are going. کلمه یونانیش اینه در حالی که میروید. So there is the command to be intentional. پس یک دستوری، امری درش هست که هدفمنده در حالی که میروید. But implied in that command is that whatever you are doing should be gospel focused. ولی در این حال میگه که هر آنچه که داری میکنی باید تمرکزت رو دادن بشارت As باشه. you are going shopping, در حالی که داری به مغازه میری خرید کنی، as you are going in the Uber, در حالی که داری میری سوار تاکسی بشی، as you are going on the airplane, در حالی که داری به فرودگاه میری سوار هواپیما بشی، as you're going to the doctor. در حالی که داری پیش دکتر میری، Yep, so we go. هدفت رساندن پیام انجیل باشه. And we plant seed. و بعد مرحله بعد پاشیدن بذراست، میکاریم. We don't look for the perfect soil, نگاه نمی کنیم به زمین نیکو فقط، but we plant everywhere. بلکه هر جا که فرصت باشه میپاشیم Okay? بذرها رو. And then we water the seed. بعد اون بذر رو آبیاری میکنیم. We help work through objections and questions. کمک میکنیم شخص رو در برابر اون سوالاتی که سر بلند میکنه و گاهن مخالفت We میکنه. pray for those people. برای اون افراد دعا We میکنیم. follow up with them. پیگیریشون میکنیم. Maybe we invite them to a group where we get in the gospel. شاید اونا رو دعوت به یک گروه بشارت میکنیم که اونجا جواب سوالات داده بشه. And when there is a harvest, و وقتی که اونجا درایی برای برداشت هست، we are ready for it. محصولی برای برداشت Yeah. هست، ما آماده We هستیم. have a آماده tool میشیم. for one-on-one discipleship. ما وسایل ابزار لازم برای اون رو داریم، شاگردسازی رو. We invite them to a growth group where we study the word. دعوتشون میکنیم که کلام خدا رو بیان با هم We help بررسی them کنیم. grow in their faith. کمکشون میکنیم که در ایمانشون رشد کنن. We help them plug into a Bible-believing church. کمکشون میکنیم که وارد کلیسایی بشن و از اونجا تغذیه بشن، کلیسایی two more که sessions. زنده است و بیداره. We have 2 more sessions, ما 2 جلسه دیگه داریم and we have 1 more hour. ولی 1 ساعت داریم. The first half hour, I'm going to give you a very quick summary of how to teach the word. نیمه اول ساعت Okay. بعدی رو من میخوام سریع به شما بیاموزم که چطور کلام رو به اونا Jesus بیاموزیم. says the seed is the word of God. عیسی مسیح گفت که بذر همون کلام خداست. So how do we handle the seed correctly? پس چطور این بذر رو باش رفتار میکنیم And then the و last تعلیم session میدیم. و قسمت آخر اون will ساعت be multiply. در مورد تکثیر صحبت خواهیم We'll talk کرد about how to develop leaders که چطور رهبران رو کمک کنیم، that can also multiply. رهبرانی Okay. که قادر به تکثیر هستند. So we'll have a half-hour break, پس من الان نیم ساعت وقت استراحت داریم and when we come back, we'll have an hour, و وقتی برمیگردیم 1 ساعت دیگه داریم and then we'll be done. و بعد از اون این سمینار به پایان you know what میرسه. I'm going to have to do is, because we're going to have a picture together, Yes. and I think we have some certificates for everyone. Okay. So here's what I'd like everyone to do. خب پس یک خواهش دیگه. We need to get everyone's name so that we can have it written on. No, that's going to be complicated, and with the virus, we're not going to do that. I have a different plan, okay? اوکی. فکر می‌کنیم در We موردش have a بعد به different شما plan. اطلاع Nothing to میدیم. worry about. اوکی. We'll Cool. share it Have later. coffee. خدا برکتتون. What we'll do is, can you turn off the mic? Is it right here?